بالاخره نسخه فارسیش هم اومد. ولی آیا اونقدری که ازش تعریف میکنن نسبت به رقباش واقعا خوبه؟ چون رقباش از روز اول فارسی رو ساپورت میکردن. داستان چیه؟ الان فارسیش اومده و اینقدر وای نوتبوک LM فارسیش اومد، وای بریم با هم ببینیم که واقعا عملکردش متفاوت هست یا نه. بیاد بریم توی مانیتور. خب اول از همه بریم بهتون بگم که نوتبوک LM رو چجوری میتونید فارسی کنید. صرفا فقط همینوشو میخوام بهتون بگم. آموزش کاملش و لینکش رو میذارم این بالا، برید ببینید. حالا چیزهایی که توی آپدیت جدیدش اومده رو با هم میریم تست میکنیم. مثلا میام یه دونه کریت اینجا میزنم، یه دونه فایل جدید به من میده. خب ببینید توی این قسمت ما از طریق گوگل درایو، گوگل داکس میتونیم و گوگل اسلاید میتونیم بهش بدیم، برامون بالا پایین میکنه، تحلیل میکنه، خلاصه سازی میکنه، مایند مپ بهمون میده، نوت میتونیم بهش اضافه کنیم و برامون پادکست درست میکنه. این حالا گفتم که بدونید داستان چیه. همچنین میتونیم لینک وبسایت بهش بدیم یا لینک مثلا یوتیوب بهش بدیم، میره اینو بالا پایین میکنه، خلاصش میکنه و هر اون چیزی که در واقع نیاز داریم رو برامون میاره میذاره جلومون. ما میتونیم حتی تکست های طولانی هم بهش بریم. حالا یه بخشی که حالا آپدیتش خیلی قوی شده، ببین ما یه وقتایی یه مقاله داریم ولی سورسش رو نداریم. خب یا یک مثلا سوالی چیزی داریم ولی سورس نداریم. میایم توی این قسمت سوالمون رو میپرسیم در مورد هر مقاله‌ای که میخوایم. مثلا به عنوان مثال ما این داستان رو میزنیم و سابمیتش میکنیم که بگرده برامون. ببین هم سورسش رو بهمون میده، هم کل اون مقاله‌ای که میخوایم رو ببین همه رو برامون پیدا میکنه، با سورس میاره بهمون میده. ما اینو 10 تا سورس برامون پیدا کرده، ما اینو ایمپورت میکنیم، میاد توی قسمت سورس. سیستم‌های خورشیدی، فوتوولتائیک، طراحی نگهداری و انواع. میاد اینجا، حالا من فارسیش کردم. ببینید اینجا شما میتونید از بین این سورس هایی که بهتون داده، از کلیات مقاله میتونید سوال بپرسید و از توی اون خلاصه میاد بهتون جواب میده. خب این خیلی اوکی، طبیعیه. اصلا هوش مصنوعی، اینو یادتون نره، هوش مصنوعی اومده که کار شما رو 1/10 بکنه. یعنی کمترین زمان رو بذارید بیشترین خروجی رو بگیرید. پس همچین کار قدری هم اوکی. ببین ما با توجه به سوالی که ازش پرسیدیم اومده به همون کلی جواب داده. اوکی ما میتونیم از اینجا پرسش و پاسخ هست توش در بیاریم، تایملاین بهمون میده، بریفینگ داک بهمون میده و استادی گای بهمون میده. استادی گای همه اینا رو میگم توضیح دادم، لینکش هم که گذاشتم براتون برید ببینید. ما از این قسمت میتونیم پادکستش رو هم اوکی بکنیم. من حالا اینو جنریت رو میزنم ببینیم که چی بهمون میده. حالا برای اینکه فارسیش بکنیم میایم توی قسمت ستینگ، توی آوتپوت لنگویج این بیلبیلک رو میزنیم و فارسی رو انتخاب میکنیم، سیو میزنیم و رفرش رو میزنیم. وقتی رفرش رو میزنید میاد بالا و فارسی میشه اینها. اوکی این از فارسی شدن این داستان. حتی اون قسمت پادکست 2 نفرش هم فارسیه، میشینن در موردش صحبت میکنن. حالا ما اینو جنریت زدیم یکم طول میکشه، بریم سراغ بعدی. ببینید من از در واقع چت جی پی تی اومدم پرسیدم، گفتم که مشابه های دیگه چه هوش مصنوعی هست برای نوتبوک LM. اومد به هم اینا رو پیشنهاد کرد.
چت جی پی تی 4، کلاود، پرپلکسیتی، پی دی اف ای آی و کیمی ای آی. خب من این دوتا چشممو گرفت نسبت به حالا خروجی هایی که داده بود در موردش. اومدم آوردمش بالا، هم این هم در واقع پرپلکسیتی رو. ببین بهترین سوالی که میتونید از هوش مصنوعی هایی که بر پای چت هستن بپرسی اینه که بهشون بگو که خودتو معرفی کن. میاد اصلا سوال خیلی مهمیه این، حالا چه تو زندگی واقعی چه هوش مصنوعی. این سوال طلاییه. از هر کی بپرسی خودتو معرفی کن، خب چه خبر، از خودت تعریف کن. این میشینه زار زندگیشو برات تعریف میکنه. من هم کاری کردم دیگه. ازش پرسیدم که خودتو معرفی کن، از قابلیتات بگو. نشست برام کلی تعریف کرد که حالا چیکار میکنه. یه دستیار هوشمند مبتدی بر هوش مصنوعی با هدف پاسخگویی به پرسش‌ها، کمک به حل مسائل، ارائه اطلاعات دقیق و انجام وظایف مختلف طراحی شدم. قابلیت‌های من درک و تولید زبان طبیعی، پاسخگویی مشاوره، تحلیل و پردازش، تشخیص صدا و تصویر. ببین یعنی در واقع همه اون کارهایی که نوتبوک LM میکنه اینجا هم داره میکنه. پیشنهاددهی هوشمند و اتومات سازی و ساده سازی امور. خب اوکی، از قبل هم این کار رو انجام میداده. کاربردهایی هم که داره آموزش و یادگیریه که خب نوتبوک LM داره، پشتیبانی مشتریات، چت بات، مدیریت مالی، فلان فلان فلان، همه این کارا رو انجام میده. اومدم سراغ اون بیام ببینیم هوش مصنوعی که نه، چت جی پی تی در موردش چی گفته. گفته که خودش اینجوری خودشو معرفی میکنه. یعنی شما میتونی یه فایل پی دی اف آپلود کنی، بعد دقیقاً مثل چت هر سال داری ازش بپرسی. نوتبوک LM هم این کارو میکنه. پرسش و پاسخ از فایل پی دی اف. اوکی، مثلا ازش بپرسی خلاصه مقاله چیه. خب این هم این کارو هم میکنه. تفاوت بین بخش 2 و 4 چیه؟ مثلا بین بخش ها میتونه بیاد برات مقایسه بکنه که خب نوتبوک هم این کارو رو میکنه. خلاصه سازی هم که میکنه. برای ماده سازی اوکی اینا هم انجام میده. استخراج خودکار اطلاعات رو هم انجام میده. ساخت گزارش از محتوا. همه این کارا رو نوتبوک هم داره میکنه. منتها تازه الان فارسیش اومده. چه کسایی میتونن از این هوش مصنوعی استفاده کنن؟ دانشجوها، پژوهشگرها، وکلا، تولید کننده های محتوا. آفرین. خب تفاوتش با ابزارهای مشابه با نوتبوک LM: تمرکز بر پی دی افش تخصصی، عمومی تر، قابل انجام ولی نه اختصاصی. محیط ساده چت خب داره. تحلیل نمودار عددی خب دقیق تر ولی نیاز به دستور خاص. اوکی. سریع پاسخ‌دهی، خیلی سریع، نسبتا خوبه. ببین پس نوتبوک LM همچین کاری هم نمیکنه. بریم سراغ هوش مصنوعی بعدی، پرپلکسیتی. حالا اون چیزی که گفتیم در مورد پرپلکسیتی، ببینیم چت جی پی تی در موردش چی گفته. گفته که یه ترکیب از موتور جستجو و مدل زبانی هوشمند. خب خودش هم گفت پرسش و پاسخ داره. دسترسی به اطلاعات روز داره، یعنی آنلاینه، همیشه آنلاین هست و همیشه بهترین جوابا رو میده. در وصل میمونه، همیشه اطلاعات جدید رو بررسی میکنه. خیلی خوبه برای موضوعات ترند، اخبار، قیمت‌ها یا تغییرات جدید. آپلود فایل و کار سند مثل چی؟ در نسخه پرو میتونید مثل داکیکس و پی دی اف یا حتی CSV هم آپلود کنید. بفرمایید. خب نوتبوک LM یه پادکست میده، یه دونه ره داره. حالتهای مختلف پرسش داره. کویک داره، دیتیل داره، کریتیو داره، یوتیوب داره و آکادمیک داره. ببین
تفاوت‌ها با چت جی پی تی و گوگل. اصلا این دیگه دست گذاشته رو تیر آخر، تیر خلاص. ببین داره میگه که جستجوی اینترنتی زندهش که خب داره چت جی پی تی، باید حتما نسخه پروشو بگیریم و گوگل هم داره. پاسخ با رفرنس داره به صورت پیش‌فرض، چت جی پی تی نداره، گوگل هم نداره. خلاصه سازی فایل توی نسخه پرو داره، چت جی پی تی داره، گوگل نداره. رابط گفتگویی داره، جی پی تی داره، گوگل نداره. پلن‌هاش توی قسمت پلن مالیش در واقع توی قسمت رایگان جستجوی سریع داره، پاسخ با منبع داره، همون سورس ها. توی قسمت پرو هم دسترسی به مدل های پیشرفته کلاود و جی پی تی 4 رو داره، کار با فایل، حالت های مختلف. خب بفرمایید برای چه کسایی خوبه؟ پژوهشگر و دانشجوها، تولید کننده محتوا، سئوکارها، بلاگرها، هر کسی که دنبال اطلاعات بروز دقیق با منبع معتبره. هوش مصنوعی کلاود هم دقیقاً به همین صورت دیگه، من نیاوردمش اصلا، ولش کن کلاود. حالا میخوام بهتون بگم این چی شد. اینم پادکستش 7 دقیقه پادکست برامون که کرد، بریم بشنویم. سلام به شما که دنبال یادگیری بیشتر هستید. امروز میخوایم یه نگاه دقیق تر بندازیم به دنیای سیستم های فوتوولتائیک، همون پنل های خورشیدی خودمون. منابرمون هم خب راهنماهای فنی و دستورالعمل های نگهداری و ایمنی هن، از سازمان مدیریت و وزارت نیرو. اطلاعات عملیاتی هم هست. هدفمون اینه که نکات اصلی رو از انگار بچه تمایز نوتبوک LM با رقباش فقط توی ساخت پادکست هست. تازه هم فارسی آورده، خیلی هم سریع نیست. شمایی که مقاله داری کار میکنی، میخونی، مینویسی، خب این هوش مصنوعی ها خیلی به دردت میخورن. برای من که وقت ندارم بشینم مثلا یه مطلبی رو بخونم، خب خیلی خوبه. یا یک ویدیو طولانی رو بخوام بشینم ببینم، خیلی خوبه. تموم شد و رفت. بیاد خودتونم یه چک بزنید ببینید که چجوریه. آیا واقعا این چیزهایی که الان در موردش صحبت کردیم واقعا هست یا یه اسم ازش فقط در رفته نوتبوک LM. البته نظر خودتونم میدونم که خیلی هاتون با همه اینا کار کردید، نظر خودتونم مهمه. بنویسید که بقیه هم ببینن، یاد بگیرن. دور همیم دیگه داریم با هم یاد میگیریم. دمتون گرم. لایک و کامنت و سابسکرایب و اینا یادتون نره، خیلی مهمه. این لایک و کامنتاتون باعث میشه که ویدیو بیشتر شیر بشه، بقیه هم ببینن. موفق باشید.